سیاست ما ایستادگی در مقابل جنایت‌های نظام سلطه است، اینها رو عصبانی میکنه، لذا متهم میکنن جمهوری اسلامی رو. همه باید حواسشون باشه با این سیاست استکباری آمریکا همراهی نکنن. هر کاری هم که میکنن به نظر ما، یعنی با تحلیلی که بنده دارم، از سر ناتوانی و عجزه. این ترورهایی که اتفاق میفته، این تبلیغات عجیب و غریبی که انجام میدن، چون عاجزن، نمیتونن کاری بکنن. طبیعت قضیه پیشرفت جمهوری اسلامی است. طبیعت قضیه موفقیت‌های نمایان و چشمگیر شعارهای نظام اسلامی است. این طبیعت قضیه همینه و این بوده و خواهد بود، تا آخر هم خواهد بود و اونا باید قدم به قدم عقب نشینی کنن.